भी तो मैं नहीं ये मेरे हमनवा चाहते हैं दरमियां फिर भी क्यों है दूरियां ये मुझे तो पता ये इश्क क्यों बेहाल है उलझा हुआ एक जाल है हाँ ये जिंदगी بله بیاین داخل. تو؟ سورپرایزم چطور بود؟ جا خوردی نه؟ آره جا خوردم. چطوری؟ خاله حمیده چطوره؟ من خیلی خوبم. مامانم هم خوبه. تو چطوری؟ منم خیلی خوبم. بگو ببینم چی شد یهویی اومدی اینجا؟ هیچی، همینجوری. یاد تو افتاده بودم. چند روزی بود که هیچ خبری ازت نداشتم. آها خب یه مشکلاتی داشتم بدونم. ببینم مامانم میگفت مریض شدی بیمارستان رفتی. الان چطوری؟ حالت بهتر شده یا نه؟ الان خوبم. بهترم میشم. برای همین اومدم. چند روز همینجا میمونم. تو این خونه. خوب کردی. مامانم کجاست؟ خودش گفت بیام اینجا. بیا غذا تو بخور. تو برو منم الان میام. ماشاءالله ماریا جون همه ی سعیشو میکنه توی خونه ما. میدونی چیه فؤاد جان؟ تو دنیا فکر نکنم زن دیگه ای مثل خالت پیدا بشه. چی بگم آخه؟ یعنی خب راستش چی دارید میگید پدر و پسر ها؟ هیچی، داشتیم از خانواده تعریف میکردیم. از ماریا میگفتیم که چه دختر خوبیه، چقدرم عوض شده. آره امروز هم چه غذای خوشمزه‌ای درست کرد. انقدرم زود پخت. آره ماشاءالله واقعا خیلی عوض شده. قبلا هیچ کاری بلد نبود. انقدر یهویی عوض شد. آره دیگه عزیزم، طفلک نزدیک بود جونشو از دست بده. آدم وقتی همچین آسیبای بزرگی ببینه عوض میشه دیگه. حالا این خواهر تو هم خیلی زن عجیب غریبیه بابا. یعنی یه زنگ نمیزنه حال بچه‌ش هم بپرسه. آره حالا که ماریا اومده باعث میشه ما دوتا خواهرم همو ببینیم. تو نگران نباش. باشه مامان من میرم بخوابم. ماریا داره چایی درست میکنه ها. چایی بخور بعد برو. خودتون بیارین تو اتاقم، میخوام استراحت کنم. خیلی خب باشه، میگم ماریا برات بیاره. برو زود برو. آخه برای چی انقدر لج میکنی ها؟
وقتی میگه تو برام چای بیار، خب خودت ببر. حتما باید بدی ماریا. تو چت شده آخه؟ الکی فشار خونمو میبری بالا تو. چی شده؟ از وقتی غذا خوردم سرم داره گیج میره. نمیدونم چم شده اصلا، حالم یه جوریه. فکر کنم فشار خونم بالا رفته. میگم واه چکش. آره براش چای ببر، بگو فشار خونتم چک کنی. باشه میرم پیشش چک. چای منم همینجا بده. خیلی خوب باشه. میتونم بیام داخل؟ تو واقعا خیلی عوض شدی. قبلا برای تو اتاق اومدن اجازه نمیگرفتی. خب بدت میومد. برای همین رفتارمو عوض کردم. ممنون. کارن دختر خوبیه. تو کارنو کجا دیدی؟ ندیدمش. خاله داشت ازش بهم میگفت. خیلی ازش تعریف میکرد. مامانم پیش تو از کارن تعریف کرد. داشتیم غذا میپختیم میگفت که تو رو دوست داره. قراره برید خواستگاریش. نمیدونم مامان چه شده. نمیفهمم آخه چند بار باید بهش بگم که اون خواستگار داره با یکی دیگه ازدواج میکنه. نمیدونم چه خبر شده. نمیدونم چه خبره. اینو نمیفهمم. منم بفهمم کارن نمیفهمه. خیلی پیچیده است. فعلا خیلی پیچیده است. درست نیست. شنیده بودم که تو عشق واقعی هیچ مسئله و مانعی نمیتونه باشه. آخه جادو تو عشق واقعیه. عشق واقعی؟ نمیدونم. فرق بین احساسات واقعی و الکی دقیقا چقدره؟ من اینو هم نمیدونم که عشق واقعی اونیه که من به کسی دارم یا اونی که یکی دیگه به تو داره. منظورت؟ هیچی. چه کلمه عجیبیه ها. منظور. جایی که منظوری باشه اونجا عشق نیست. جایی هم که عشق نیست اونجا باید منظور رو قبول کرد. ماریا از که اینقدر سخت حرف میزنی؟ از عشق هیچی سخت‌تر نیست. برای همین تو عشق همه چی مشکل به نظر میاد. من فقط دارم سعی میکنم عشق تو رو بفهمم. صبحانه چی درست کنم؟ داشتم فکر میکردم برات حلوا پوری درست کنم. هرچی خودت میخوای درست کن. ماریا اون روز خیلی باد رفتار بدی کردم. بیادبی کردم. ازت عذرخواهی میکنم. نمیدونم واقعا چم شده بود. نمیفهمم چم بود. منو ببخش لطفاً. منو ببخش. هیچ اشکالی نداره. من از هیچ کدوم از رفتارات ناراحت نمیشم. دخترم بسته دیگه. انگار خیلی تب داری. دستات این آتیش گرم شده. من خیلی خوبم. فقط با آب گرم ظرف شستم. برای همین اینطوری فکر کردیم. نه بابا. نه دخترم تب خیلی شدیدی داری تو. به فؤاد میگم. نه من که گفتم خوبم. میرم تو اتاقم استراحت کنم. خیلی خوب باشه. برو استراحت کن. به فؤاد میگم به دارو بده. از وقتی این بچه اومده فقط داره کارای خونه رو انجام میده. یه بار غذا میپزه، یه بار ظرف میشوره. هرچی میگم نمیخواد بازم گوش نمیده. آره برای چی نکنه؟ مثلا دختر خواهرته. معلومه دختر خواهرمه. عقلت خیلی زیاده. شوخی هم میکنم باز نمیفهمی. این دختر خواهرت هستا. اینا همش نقششه. از وقتی فهمیده موضوع پسرمون و کارن داره جدی میشه اینم برای خودش بازی در آورده. حالا مگه من میخوام عروس خودم کنمش؟ ای بابا.
اگه نمیخوای عروست بشه پس چرا اینقدر ازش تعریف میکنی؟ باشه حالا فردا 10,000 روپی بهم بده. به چه مناسبت عزیزم؟ همینطوری یهو به چی فکر کردی؟ ای بابا، فردا میخوام برم بوتیک دیگه برای این بچه لباس بگیرم. من میدونم مامانش از کجا میخره. بهم پول میدی دیگه؟ حالا آره؟ ببینم. پس تو هم مثل خواهرت همه چی رو داری با نگاه خودخواهانه میبینی آره؟ خب چی کار کنم؟ شما همتون منو ول کردین رفتین. شما، مامان، خواهر، همه. این یعنی این که بری دنبال علم سیاه؟ میدونی چرا نمیتونستم بیام داخل این خونه؟ به خاطر همین علم سیاه. عالم ها را فضای این خونه رو نجس کرده بود و الان تو هم داری همون کارو میکنی. من اینا رو گفتم، من گفتم این کارا رو بکنی داره؟ علم سیاه به طور موقت کمک میکنه ولی همه زندگی تو سیاه میکنه. میدونم بابا، ولی چی کار کنم؟ شما همتون تنهام گذاشتین. از این دنیا رفتین. از مردم این دنیا به جز بی‌وفایی هیچی ندیدم. تو از کی اینقدر ضعیف شدی که نیاز به حمایت داشته باشی؟ انسان با حمایت ضعیفتر میشه، قویتر نمیشه. اون پسرم که میخواستیش مامانش لج کرده بود، مجبور بود. بابا بهم قول بدین که دیگه ولم نمی کنید و نمیرید. من نه، من اصلا وجود ندارم. من یه سری کار ناتموم دارم. اونا که تموم بشن من از این دنیا میرم. تو باید خودت مشکلاتتو حل بکنی. الو. فهد، مامانم رفته مدرسه نیست. بگو چی کار کنم؟ تو میای اینجا یا من بیام؟ خیلی خوب، من میام. باشه؟ خوبه. دخترم تو منو ترسوندی. منتظر بودم شما بیدار شین. صبحانه، چای همش حاضره. ای بابا دختر، چرا اینقدر زحمت کشیدی آخه ها؟ زحمت کجا بود خاله؟ بعدش من به فؤاد قول داده بودم براش حلوا پوری درست کنم. تو از کی بیدار شدی؟ اصلا نخوابیدم. آخه خوابم نمیبره. دخترم، من که حلوا پوری نمیخورم. کل دیشب هم سردرد داشتم. الان سینم هم داره میسوزه. دارم میرم بازار. باشه تو یه کاری کن، فؤادو بیدار کن، بهش صبحانه بده. تا وقتی که من تو این خونم خاله نیازی نیست شما نگران فؤاد باشی. باشه دخترم، من رفتم. مراقب خودت باش.
شما دوتا توی این مدت خیلی اذیت شدین. میتونم درکتون کنم. کارن این وضعیتی که الان توشیم بدون که آخرین مرحله است. لطفاً دست از تلاش نکش. من چیکار کنم فهد؟ نمیتونم مامانم رو بیشتر از این اذیتش بکنم. منم همینو میخوام که مشکلاتشون تموم بشه. میدونی من میتونم بفهمم من اتفاقی که داره میفته، اون نامزدی خواستگاری خیلی ناراحتشون کرده. کارن الان وضعیت فرق میکنه. رفتار مامانم کاملا عوض شده. اون خیلی عوض شده. اینم فکر کن که اگه ما دوباره با هم دیگه باشیم مامانم چقدر خیالش از سمت تو راحت میشه. ولی اون دلنواز چند بار باید بگم اون نمیتونه بیاد توی خونه ما. نمیتونه وارد بشه. حرفمو درک کن لطفا. آخه تا کی فهد؟ تا کی نمیتونه بیاد؟ اون نمیتونه بیاد تو خونه ولی ما هم دیگه نمیتونیم از خونه بریم بیرون. من هیچ ترسی از مرگ ندارم فهد. حتی نزدیک بود بمیرم. اون روز میخواست منو بکشه ولی من اصلا از مرگ هیچ ترسی ندارم. من همه نگرانیم به خاطر مامانم فهد. بعدم آره، اگه موضوع فقط خودم بودم با دلنواز میجنگیدم. برای به دست آوردن عشقم هر کاری میتونستم میکردم. ولی فهد فکر کردم به مامانم جلوی همه این کارامو میگیره. کارن ما با هم دیگه یه راهی پیدا میکنیم. لطفاً اگه با هم باشیم با هر چیزی میتونیم بجنگیم. با هر چیزی میتونیم بجنگیم. من همه چی رو درست میکنم. لطفاً بهم اعتماد کن. تو این مورد تنها نذار. خیلی خسته شدم کارن. خیلی خسته شدم. یه راهی باید باشه دیگه. یه راهی باید برای مقابله با دلنواز باشه. خسته شدم. خیلی زیاد خسته شدم. لطفاً کمکم کن. لطفاً کمکم کن. مامان همه خریدامو کردم ولی هنوز همون کردم بنده مونده. همونو میرم از همون بوتیکه میخرم باشه. بعدم بهتون بگم یه لباس دیدم خیلی خوشگله. ماریا تو اینجا؟ شیده به خدا قسمت میدم از بچه‌م دور وایسا. منو ببخش عزیزم. ما دیگه از اون خونه جن زده هم اومدیم بیرون. تنه این هنوزم کبوده. بعد تو میگی ببخش؟ همه چیو فراموش کنم؟ با مامانت حرف بزن دیگه دخترم. خاله مامانم کاملا درست میگه. من اشتباه کردم. اصلا نباید میومدم تو خونه. فؤادم اصلا از من خوشش نمیاد. ولی دخترم تو که الان اومدی خونمون، هممون چقدر بهت محبت میکنیم، چقدر ازت مراقبت میکنیم. خاله چی داره میگه ماریا؟ مامان من خودم هم اصلا نمیفهمم. خاله چی دارین میگین؟ من که از دیروز اصلا بیرون نرفتم. بعدم مامان من دانشگاه هم نرفتم. شما به خاله بگو. پس اون این چه شد؟ نمیدونم چی داره میگه. هیچی نمیفهمم. عجیبه. فکر کنم خودشم نمیفهمه چی میگه. من که خیلی میترسم. دارم مزد عشقم به تو رو میگیرم آقا. اون که ولت کرده بود داشت با یکی دیگه عروسی میکرد حالا عوض شده. ولی عشق من نسبت بهت هیچ وقت عوض نمیشه. همه چی رو ول کرده بودم اومده بودم پیشت.
آخه برای چی کم گذاشته بودم بگو. ولی نه، تو فقط عاشق اون کارنی، فقط پیش اون میری. ولی دیگه تمومه آقا. دیگه نمیذارم حتی یه لحظه هم باهاش باشی. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. ماریا دخترم، فؤاد زود بیا. فؤاد بهم زنگ بزن خبر بده. گوشیشو که اینجا جا گذاشت، اون وقت چطوری بهم زنگ بزنه؟ فؤاد، بله بابا جان. این چه شده آخه؟ چی شده؟ بیهوش افتاده؟ یکم آب براش بیارم. از کیه؟ نمیدونم، منم همین الان اومدم. ماریا نه من خوبم. چی شدی؟ حالت خوبه؟ باشه دستتو بده ببینم. گفتم که چیزی نشده، تو نگران نباش. الکی که قش نکردی. آخه مشکل چیه؟ هیچی نشده، تو نگران نباش. این که غذا رو ریختی این وسط به نظرت عادیه؟ خودم تمیزش میکنم. نه دخترم، ما تمیزش میکنیم. چرا تو تمیز کنی؟ نه بابا جان، خودش کثیف کرده، خودش هم تمیز چرا میکنه. قد بیادبی؟ تو این مهمونمونه ها. شما اینو نمیشناسین. از اولش هم فیلم بازی میکرد. آخه مامانت کجا رفته؟ به من گفت تا برگردم بمون خونه، خودش غیبش زده. من دیگه دارم میرم. جواب بدم یا جواب ندم؟ شمارش که ناشناسه. نکنه بیماری وضعیتش اورژانسیه. فکر کنم باید جواب بدم. الو، این شماره فؤاده. شما کی هستی؟ لطفاً گوشی رو بدین به فؤاد. شما کارتون رو به من بگید لطفاً. فؤاد الان اینجا نیستش. پس گوشی رو بدین با مادرشون حرف بزنم. راستش فؤاد خونه خودشونه. گوشیشو پیش ما که همسایشیم جا گذاشته. شما کارین هستی؟ شما کی هستی؟ اسم منو از کجا میدونین؟ کارین، من جهانارا هستم. نمیدونم تو از این موضوع چقدر خبر داری، ولی غلام جن مدل نواز الان تو خونه فؤاده. شما به فؤاد بگین به من زنگ بزنه. بقیه چیزا رو بعداً بهتون میگم. حداقل اگه شبیه کارین بشم چیزی به هم نمیگی دیگه. دلنواز. نه دلنواز، این کارو نکن لطفا. از شکل کارن بیا بیرون لطفا.
چی کار کنم؟ چی کار نکنم؟ خودم هم نمیدونم. چه کارا که نکردم ولی یه ذره هم روت اثر نذاشت. آخه آدم اینقدر بی‌احساس تو دلش نسبت به عشق یه نفر یه ذره هم احساس نداره. آخه آدم اینقدر ظالم. ببین دلنواز، تو با من دعوا داری دیگه. دعوات با منه. کارنو نیار وسط. لطفاً اونو نکش وسط، باشه؟ اونو اذیتش نکن، لطفاً اذیتش نکن. پای اون بیچاره رو وسط نکش دلنواز. لطفاً ازت خواهش میکنم حرفمو گوش کن. لطفاً. من با هیچ کسی دعوا ندارم ولی عاشق واقعی. منم مثل تو چاره‌ای ندارم. تو که کارنو ول نمی‌کنی. چون به خاطر اون دختر است که هیچی نمیفهمی. اگرم میفهمی خودتو میزنی به نفهم بودن. دلنواز نه. بگو ببینم خوشگله. دونی وقتی آدم عاشق یکی میشه دیگه نمیپرسه که چقدر خوشگله. شاید اون از همه خوشگل‌تر باشه. این عشق عزیز دلم آب نیست که هر وقت تشنت شد بگی یه لیوان آب بده. برای آب باید هزینه‌شو داد، به همون قیمتی که تشنه‌های کربلا پرداخت کردن. هیچ حقی نداری که عشق منو پس بزنی. کارنو دوست داری آره؟ از کارن خوشت میاد؟ پس باشه، از امروز منم کارنم. تو بتونی به کارن محبت کنی، یعنی بتونی به من محبت کنی، چون که این آخرین راه چاره‌ایه که دارم. من که نمیتونم همینطوری ولت کنم، نمیتونم بدون تو زندگی کنم. نه نمیشه. چطور میخوای این کارو بکنی؟ اون نمیتونه تو خودش تحملت بکنه. اصلا نمیتونه تو رو تحملت کنه. اون ضعیفه، خودت هم میدونی اون ضعیفه دلنواز. پس این نخو باز کن و پرتش کن. با منم بیا بریم خونه. اون خونه ای که ما دوتا توش عروسی کردیم و که یادته نه؟ همونجا که میخواستیم با هم دیگه بمونی. میدونی همه چیزای اونجا چقدر بی صبرانه منتظرن که ما دوتا برگردیم اونجا. باشه، من حاضرم. هر جا دلت میخواد منو ببر، ولی از جسم کارن بیا بیرون لطفا. فؤاد، تو نمیتونی تو اون خونه جن زده بری. نمیتونی تو اون خونه جن زده بری پسرم. جلومو نگیری. نه پسرم، نه. نمیتونم به خاطر خودم جون کارنو به خطر بندازم. جلومو نگیری. تو کارنی یا دلنواز، هرچی که هستی. تو چه جور زنی هستی آخه؟ مامان جلومو نگیری لطفا. جلومو تو نگیری. چه جوری میتونی با من راست پسرش جدا کنی؟ نمیتونی پسرمو با خودت ببری. جلومو نگیر نه عزیزم، نمیتونم این کارو کنم. نه پسرم، نه. نمیتونم بذارم بری. لطفا جلومو نه پسرم، نه. خواهش میکنم نه. مامان جلومو نگیر. نه پسرم، نه پسرم. خواهش میکنم پسرم نرو. خواهش میکنم پسرم. نمیذارم بری. بیا. الان تو دستم نه هیچ نخی هست، نه هیچ مانعی. هر جا میخوای بریم دلنواز. خب الان که این نخو از دستت باز کردی، هر جایی که بخوام میتونم ببرمت. ولی مگه نشنیدی؟ توی عشق اعتماد خیلی واجبه. منم به تو اعتماد دارم. من دارم میرم. اونجا هم که رفتم منتظرت میمونم. دیر نکن. کارن چشتو باز کن. کارن کارن مامان آب بیار. کارن چشتو باز کن. کارن
اون نابود میکنه. نه به زنا رحم میکنه نه به مردا. خب چرا هیچ کاری نمی کنین بابا؟ من نمیتونم کاری بکنم. بابا من خیلی سعی کردم ولی هیچ کاری از هم بر نیومد. به خاطر اینکه ایمانت ضعیفه و به خودت اعتماد نداری. چطوری یقین پیدا کنم؟ این اعتماد و خواهر چطوری داشت؟ جنون جنونه، نه سیاه نه سفید. جنون منو به روشنی برد و جنون حالا مارا اونو به تاریکی بردش. اگه دنبال روشنی باشی روشنی میبینی. ایمانتو قوی کن، تو میتونی جلوشو بگیری. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. فواد دیوونه نشو پسرم، من نمیذارم تو جایی بری. اگه من نرم کارم نمیره. پسرم من یه راهی پیدا میکنم حتما. هیچ راهی نیست، هیچ کس نمیتونه کاری کنه با من. هیچ کاری نمیشه نه که. پسرم من نمیذارم بری پیش اون هیولا، اون تو رو میکشه. من مطمئن. اگرم کارم بمیره من بازم نمیره. نه پسرم. مامان بزن. یه لحظه ببین چی میگم پسرم. فواد کارین دخترم تو حالت خوبه؟ فواد کجاست؟ دخترم تو استراحت کن عزیزم. مامان فواد رفت؟ فواد کارین فواد خاله فواد رفت؟ شما جلوشو نگرفتین؟ فواد دیگه رفت دخترم. نخی که داده بودی رو باز کرد و رفت تو اون خونه یه جن زده. اون هیولا بردتش. هرچی ظلم بهت کرده بودم آخرش خودم سزاشو دیدم. پسرم رفت دیگه بر نمیگرده هیچ وقت. رفت اون خونه. اون هیولا اومد بردش. هر ظلمی که به کارن کردم سزاش رفت تو خودم. پسرم بر نمیگرده. فواد بر نمیگرده. کجا برم دنبالش آخه؟ کجا دنبالش بگردم؟ پسر من. آره فواد من. من هیچی حالیم نیست. همین الان منو میبری تو اون خونه جن زده. من میخوام پسرمو برگردونم. من باید فوادو ببینم. بابا ما الان بریم اونجا چی کار بکنیم؟ مگه میتونیم با جنه در بیافتیم؟ پس یعنی بچه‌مو بسپاریم دست اون هیولا؟ آره؟ چی شده خالد؟ اون پسر یه دونمونه. هیچ کس آسیبی بهش نمیزنه. به من اعتماد کن. فردا صبح میرم یه عامل رو پیدا میکنم. این وقت شب کجا برم آخه؟ چجوری میتونی بگی هیچ آسیبی به اون نمیرسه ها؟ اون همین الانم تو اون دیوونه خونه است. اون تک پسرته مثلا. چرا هیچی نمیفهمی تو؟ بابا آخه بگو من چیکار کنم الان؟ منو ببر اونجا. من میخوام برم بچه‌مو ببینم. میرم میارمش از اونجا. باشه بسه.
بفرما آقا بفرما. من میدونستم تو هیچ وقت زیر قولت نمیزنی. میبینی؟ همه چیزای این خونه منتظرت بودن. با اومدنت همه چی پر رونق شده آقا. تا کی میخوای منو اینطوری اسیر نگه داری؟ ای آقا بذار یه چند وقت بگذره. چند وقت که بگذره بعدش دیگه تو برای همیشه منتظر من میمونی. فقط باید یه چیزایی یادت بیاد. یادت اومده آقا؟ فعلا به جز کارن هیچی یادم نمیاد. هیچ کسی. آقا الان دیگه تو زندگیت هیچ کارنی نیست فهد. الان فقط دلنواز تو. همه لحظات زندگی تو فقط باید با دلنواز بگذرونی. باید عاشق دلنواز باشی. باید مراقب دلنواز باشی. DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.